یک جمعیت یک میلیونی در خیابان‌ها اعتراض می‌کنند به عملکردهای رژیم جمهوری اسلامی ایران. مسئولین جمهوری اسلامی ایران وظیفه دارند به این که در کهریزک روی داده اینها رو مورد بررسی قرار بدن، ولی چنین نمیشه. خب به اتفاق شما به کمپ اشرف میریم در عراق. زندانی مشهوری هست آقای علی صارمی که به خاطر اعتراض، جز تظاهر کنندگان معترض به کشتارهای 1367 بود آقای علی صارمی، و در سال 1367 هم میدونیم بسیاری از زندانیانی که محکوم شده بودن دوران زندانشون رو میگذروندن، به گلوله بسته شدن در زندانها، بین 3 تا حتی 20 و چند هزار نفر گزارش شده تعداد قربانیان، و آیت الله منتظری در اعتراض به همین اقدام بود که نامه‌ای نوشت به آیت الله خمینی، از جمله در مورد همین مورد، و از سمتش کنار رفت. فرزند آقای علی صارمی که به بیش از 10 سال محکوم شده بود و دوران زندان خودشو میگذروند، اخیراً تجدید محاکمه شده و به اعدام محکوم شد. فرزند ایشون در کمپ اشرف هست، کمپ اعضا و هواداران سازمان مجاهدین خلق ایران در عراق، که خودش داستان‌ها و ماجراهایی بر این کمپ رفته بود، گزارش‌های پیشین داشتیم، مورد بحث امروز ما نیست. با پسر ایشون صحبت می‌کنیم. ظاهرا سلام به شما آقای اکبر صارمی. با سلام به شما و بینندگان عزیز برنامه‌تون. آقای صارمی، تا اونجایی که برخی خبرها گواهی میده، پدر شما از جمله قصد باز دیدار از شما رو داشت، پس از دیدار از شما بوده به ایران بازداشت شده. آیا این اخبار رو شما تایید میکنید و به چه شکل بوده، و اساسا چرا تجدید محاکمه شد؟ اگر اطلاع دارید شما به طور مختصر میشنوید، و چون این حکمی صادر شد. بله، پدرمو در واقع 3 سال پیش، بعد اینکه برای دیدن من به قرارگاه اشرف اومده بود، تو برگشتش به ایران تحت تعقیب قرار دادن، و تو شهریور 86 بعد از سخنرانی تو مراسم بزرگداشت زندونی های سیاسی فصلام شده، اونو دستگیر کردن و به سلول های انفرادی بند 209 زندون اوین بودن. این بار سومی بود که پدرم رو دستگیرم می کردن. پدرم مجموعا 20 ساله که توی زندونه و تحت وحشیانه ترین شکنجه ها قرار گرفته. در اثر همین شکنجه ها یک بار دوچار دیسک کمر شد که دیگه حتی توان راه رفتن هم نداشت. یک بار دیگه سکته کرد که نصف بدنش فلج شد. رژیم ایران الان نزدیک به 2.5 سال که از اسارت پدرم میگذره، از رسیدگی به پروندهش خودداری کرده. اما سه‌شنبه قبل به طور ناگهانی و بدون برگزاری هیچ پروسه قضایی حکم اعدام به اون داده. البته همزمان با پدرم مادرم هم دستگیر کردن. مادرم رو به دلیل اعتراضی که به دستگیری پدرم کرده بود دستگیرش کردن. بگذارید در اینجا البته به یک نکته اشاره بکنم، اونم اینه که رژیم ایران همونطور که خیلی از تحلیلگران میگن به روزای آخرش رسیده و به شمارش معکوس افتاده. به همین دلیل هم هست که تصمیم به سرکوب مردم و کشتار زندانیان سیاسی، من جمله پدرم، برای بقای خودش گرفته. اونا میخوان همون جنایتی که توسط خمینی تو قتل عام سال 67 همونطور که شما اشاره کردید و علی علیه مجاهدین و زندانیان سیاسی انجام شد رو دوباره تکرار کنن. مستمر هم میگن که فرماندهی این قیام با مجاهدینه و شعارهای مجاهدین تو خیابونا توسط مردم ایران فریاد زده میشه، و با بیان این اتهام محارب با خدا میخوان مبارزینی مثل پدرم و اعدام و کشتار کنن. حتما شنیدید که علی رغم وضعیت موجود، اما پدرم نامه‌ای رو داده که البته مفصله، اما یه جمله از اون رو میخوام اگه اجازه بدید براتون بخونم. تو این نامه گفتن که بر این ایام حسینی یک بار دیگر از زبان سرور آزادگان فریاد برمی آورم که اگر آیین محمد و اکنون میهن ما جز با ریختن خون من و امثال من به سامان نمی رسد، پس ای تنابهای دار مرا در بر گیرید. همونطور که می بینید این نشونه شجاعت و جسارت مردم ایران و دیگه
سرکوب و اعدام جلوی قیام مردم ایران رو هیچ وقت نگرفته و نمیتونه. سپاسگزار هستیم آقای اکبر صارمی، با سپاس از شما. ما با تشکر از شما به خاطر این فرصتی که دادید که من بتونم اینجا براتون صحبت بکنم. خیلی متشکرم. خانم هیکس، این نگرانی وجود داره؟ ایشون فرزند یک زندانی هستن، در کمپ اشرف هستن، عضو سازمان مجاهدین خلق ایران و بسیار دیگه از گروه ها، کشتار 67 هم هست. با اون چه که بعد در مورد آقای علی صارمی اتفاق افتاد، یک زندانی محکوم به یک مدت معینی زندان شده، عادلانه غیر عادلانه بحث ما نیست، این نگرانی برای خیلی از خانواده ها به وجود اومده که فرزندانشون که جرمی هم مرتکب نشدن در زندان هستن، ممکنه همونطور که ایشون هم اشاره کرد کشتار 67 تکرار بشه. زندانیان سیاسی یا زندانیان محکوم شده در دوران محکومیت چی میگن؟ چه کسی مسئول حفظ جون اونهاست؟ سازمان های بین المللی. وقت ما کوتاست، دو دقیقه وقت داریم. آقای چالنگی، جای نگرانی واقعا هست. آقای جنتی دبیر کل یا مدیر کل شورای نگهبان روز جمعه خواستار همون قضاتی شده و همون تکرار فاجعه کشتار قتل عام زندانیان سال 67 شده و وضع نگران کننده ای هست و سازمان ها و نهادهای بین المللی درهای کشور بسته است و فعالین حقوق بشر در داخل کشور زندان هستند. من باید اشاره کنم 7 تن از بهائیان دیروز رو یورش بردن و شبانه اونها رو دستگیر کردن. خانم ژینوس صبحانه از دستیاران کانون مدافعان حقوق بشر که قبلا هم بازداشت شده بود دوباره زندانی شده به همراه همسرش و همینطور خواهر خانم عبادی هم به عنوان به هر حال زیر فشار گذاشتن خانم عبادی در زندان هست. پسر خانم غیرت یکی از فعالین انجمن دفاع از زندانیان هم در زندان هست هفته گذشته و متاسفانه وضعیت نگران کننده ای هستش و از کسانی که از دستشون در خارج از کشور برمیاد فقط مستندسازی قتل عام، زیر پا گذاشتن حقوق بشر در ایران و اتفاقاتی که در هفته گذشته افتاده و ما حتی اسامی زندانی ها را نداریم. گفته میشه بیش از 1000 تن در زندان های ایران هستند، بیش از 30 نفر کشته شدن، هنوز اسامی کامل در دست نیست به خاطر بسته بودن درهای کشور. آقای چالنگی، خب آقای رشیدی، ببینید روحانیت شیعه بارها بر سر منبر تبلیغ کرده که در مورد امام اول شیعیان و روایت هست در مورد خلفای دیگه مثل عمر، عثمان، ابوبکر، در مورد امام اول شیعیان گفتن که قاتل خودشو، حتی شهریار شاعر بزرگ ایران هست که میگه به جز از علی که گوید به پسر که قاتل من چو اسیر تو سکنون مسیر کن مدارا، اینو آموزش دادن. ولی امروز 30 سال بعد از حکومت روحانیت شیعه، خانواده زندانیان و زندانیان محکوم شده تأمین جانی ندارن در زندان حکومت اسلامی ایران. نشون دهنده چیه؟ خانواده آیت الله قدس از غیب رنجنامه منتشر میکنه، نصفان خانواده آیت الله قدس از غیب. چیه قضیه؟ یک دقیقه وقت داریم. حقیقت مسئله اینه، من میخوام در این یه دقیقه به یک جمله مشهور مارتین لوتر کینگ اشاره بکنم که از شما انتظار ندارم که از من متنفر نباشی، ولی انتظار دارم و میخوام که به من آسیب نرسن. جمهوری اسلامی ایران با عملکرد خود، با سیاست‌های خود، با پراکتیزه کردن سیاست‌های خود در بطن اجتماع باعث ایجاد تنفر و با تولید خشونت در تمام جوانب شده است. نسلی که امروز بر علیه جمهوری اسلامی ایران و سیاست‌های اون به پا خواسته است، نسلی که اتفاقاً زیر بمباران فکری و ایدئولوژیکی جمهوری اسلامی ایران پرورش یافته است، نسلی که بعد از انقلاب متولد شده است و امروز به میدان اومده است ولی با جمهوری اسلامی ایران و فلسفه وجودی اون بیگانه است. سپاسگزار هستیم آقای رحیم رشیدی، خانم الهه هیکس، با سپاس بسیار از شما و مهمانان دیگه برنامه. به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم با آرزوی فردایی بهتر با برآمدن آفتاب از فراز البرز و تابشان بر فلات ایران زمین. دلهایتان شاد، روزگارتان خوش باد.